از فغان و ناله کاری بر نخواست، چون نبود آتش شراری بر نخواست. سوز شد پای طلب در کوه سخت، و از بن سنگی شکاری بر نخواست. شد ز دستم کار و کاری به نشد، پشت من بشکست و باری بر نخواست. از ازل در لاله‌زار روزگار، چون دل من داغداری بر نخواست. پیر شد دوشیزه مستور طبع، و از پی او خواستگاری بر نخواست. توتیای دیده عشاق را از سر کوی غباری بر نخواست. شد بهار زندگی و از بلبلی نغمه ای از شاخساری بر نخواست. چون خروش تو رشیدا یک خروش، از دلی در هجر یاری بر نخواست. با درود و وقت بخیر خدمت تمامی دوستان و همسفران، امیدوارم که سلامت و دلخوش و موفق باشید. امروز با هم سری به آرامستان زهیر و دوله شمیران میزنیم و مدتی رو در کنار مزار شاعر، نویسنده، مترجم و مورخ نامدار معاصر میهن عزیزمون میگذرونیم. غلامرضا رشید یاسمی در آبان ماه 1275 در شهر گهواره شهرستان دالاهو در استان کرمانشاه چشم جهان گشود. پدرش ملقب به خان خانان شاعر و نقاش و خوشنویس بود و در شعر نصرت تخلص می‌کرد. رشید تحصیلات مقدماتی را در کرمانشاه به پایان رسانید، سپس به تهران رفت و دوره متوسطه را در دبیرستان سن لویی گذراند و از همان موقع به تشویق آموزگار ادیبش نظام وفا به سرودن شعر پرداخت. رشید همکاری نزدیکی با بزرگانی چون محمد تقی، ملک و شعرا بهار، سعید نفیسی، ابراهیم الفت و عباس اقبال آشتیانی داشت. وی نخستین تألیف خود را در احوال ابن یمین فریومدی، شاعر سلسله سربداران، منتشر کرد. رشید دگرگونی های اجتماعی و فرهنگی را در اشعارش به خوبی بازتاب می داد و می کوشید به معیارهای شعر کهن پارسی پایبند بماند. او از نخستین شاعرانی بود که لزوم تجدد در شعر فارسی را پذیرفت و کوشید که به آن رنگ تازه‌ای بخشد. مدتی با سمت استادی رشته تاریخ به تدریس در دانشسرای عالی و دانشکده ادبیات دانشگاه تهران مشغول بود. وی به زبانهای عربی، انگلیسی و فرانسه مسلط بود و دارای تألیفات، تحقیقات و ترجمه‌های متعددی است. وی پس از بازگشت از فرانسه در اسفند ماه 1330 در تهران درگذشت. اکنون با هم به چند سروده زیبا از این عالی مقام شعر و ادب و تاریخ میهن عزیز همراه با تکنوازی ستاره نیما جان محمدی گوش فرا می‌دهیم.
روزگاری خیش را چون مرکزی پنداشتم، روزگاری خیش را چون مرکزی پنداشتم، عالمی چون دایره پابند خیش انگاشتم. مزرعی بی مدعی دیدم جهان را، وندر او تخم‌های گونه گون از آرزوها کاشتم. چنگ ها بر شاخه های بی ثمر انداختم، کیسه ها از گنج های بی گوهر انباشتم. توسن اندیشه از مرکز چو شد سوی محیط، من لگام او سوی مرکز دیگر برگاشتم. لحظه ای واپس کشیدم دیده، مالیدم ز خواب، ترک کردم ترک تازی، توسنی بگذاشتم. خیشتن را نقطه موهوم دیدم در میان، چون که پرگار خیال از دایره برداشتم. تا مگر این نقطه یابد اثر خطی وجود، خیشتن در رهگذار هر خطی بگماشتم. نسیم آسا از این صحرا گذشتیم، سبک رفتار و بی پروا گذشتیم. چون ناف آهوان صد پاری جان بی افکندیم و از هر جا گذشتیم. غباری نیست بر دامان همت، از این صحرا بسی بالا گذشتیم. به چشم ما کنون هر زشت زیباست، چو از هر زشت و هر زیبا گذشتیم. به پای کوشش از دیروز و امروز گذر کردیم و از فردا گذشتیم. گریزان از بر سودابه دهر، سیاوشوار از آنها گذشتیم. کنون در کوی ناپیدا خرامیم، چو از این صورت پیدا گذشتیم. رشید از ما مجو نام و نشانی، که از سرمنزل عنقا گذشتیم. وحشت آید زین خرابم، خلوت آباد کو. ناله ها در سینه دارم، طاقت فریاد کو. گل ندارد خنده بر لب، بلبل خوشخوان کجاست؟ دل نگیرد راه بستان، جلوه شمشاد کو. خرمی از کشتزاران، شادی از دلها برفت. فیض باران، پرتو خورشید، لطف باد کو. باد صافی شد دریغا، باد پیمایی نماند. نیست بی شیرین جهان، شورید دل فرهاد کو. بارها گویم که دل زان آهنین دل بکسلم، سخت کاری پیش دارم،
قلب چون پولاد کو. من گشاد کار بربسته نمی جویم ز چرخ، آنکه از زلفش گره در کار ما افتاد کو. ای دل بی تجربت، زین بستگی ها ناله چیست؟ آن فرو بسته که دوران آخرش نکشاد کو. همچو فرهادم به تلخی دور عمر آمد به سر، وعده هایی کان لب شیرین به ما میداد کو. در چمن گیرم که گل خندان و شادان شد رشید، مونس جان نژند و خاطر ناشاد کو. ای نگاهت نخی از مخمل و از ابریشم، چند وقتی است که هر شب به تو می اندیشم. به تو آری، به تو یعنی به همان منظر دور، به همان سبز صمیمی، به همان باغ بلور، به همان سایه، همان وهم، همان تصویری که سراغش ز غزلهای خودم میگیری. به تبسم، به تکلم، به دلارایی تو، به خموشی، به تماشا، به شکیبایی تو، به نفسهای تو در سایه سنگین سکوت، به سخنهای تو با لهجه شیرین سکوت. شبهی چند شبی آفت جانم شده است، اول نام کسی ورد زبانم شده است. در من انگار یکی در پی انکار من است، یک نفر مثل خودم عاشق دیدار من است. یک نفر ساده، چنان ساده که از سادگیش می شود یک شب پی برد به دلدادگیش. یک نفر سبز، چنان سبز که از سرسبزیش میتوان پل زده از احساس خدا تا دل خیش. آه ای خواب گران سنگ سبک بار شده، تو که بر روح من افتاده و آوار شده. اگر این حادثه هر شب تصویر تو نیست، پس چرا رنگ تو و آینه اینقدر یکیست؟ آریان سایه که شب آفت جانم شده بود، آن الفبا که همه ورد زبانم شده بود، اینک از پشت دل آینه پیدا شده است، خود تماشاگه این خیل تماشا شده است. آن الفبای دبستانی دلخواه تویی، عشق من آن شبه شاد شبانگاه تویی. حتم دارم که تویی آن شبه آینه پوش، عاشقی جرم قشنگیست،
به انکار مکوش.